سلام. برای شما پیش اومده که فرزندتون ناخناشو بجوه؟ یعنی انگشتشو بذاره تو دهنشو قچ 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 شروع کنه به ناخن جویدن. آخ یه دفعه ایجاد شده؟ دلیلش هم نمیدونین؟ آها برای شما یه دفعه ایجاد نشده؟ به تدریج کم کم، یعنی اول دستشو تو دهنش نگه میداشت، بعد ممکنه با دندوناش پوست گوشه ناخنش رو میخورد تا رسید به ناخن جویدن. وای حالا باید چیکار کنیم؟ لاک تلخ نکنید این کارو با عنوان اولین راهکار. منابع استرس رو باید حذف کنید. درود بر شما. اولا باید دلایل کامل ناخن جویدن رو بدونید و آگاه باشید. ثانیاً وقتی دلایل رو متوجه میشید میتونید بهترین راهکارها رو برای بچه‌ها به کار ببرید. البته فکر نکنید که تو این بحث ما راهکار نگفتیم. 10 راهکار بی‌نظیر و عالی و اصلی برای حذف ناخن جویدن در کودکان. همراه من باشید.